خب همونطور که میدونیم پس از دزدی دریایی بریتانیای صغیر که کشتی گریسوان ایران رو گرفتن در جبل الطارق، ایران هم در اقدامی کشتی امپرور اینا رو گرفت در خلیج پارس و انگلیس خب معروف به نیروی دریایی خیلی قوی. در جنگ جهانی اول جنرال آلبرنی مثلا یک تنه خودش در حوزه دریایی در برابر عثمانی و آلمان جنگ های دریایی رو یکی پس از دیگری پیروز شد. بعدم که اومد در حیفا و خب زمین ساز به وجود اومدن قده سرطانی منطقه اسرائیل شد. اما امروز دیگه انگلیس اون انگلیس یا بریتانیایی نیستش که در حوزه دریایی خیلی ادعا میکرد و خیلی قدرت داشت و اینو. الان نشریه بسیار معتبر گلوبال فایر پاور میگه که در حوزه دریایی انگلیس 76 فروند ادوات جنگی نظامی در حوزه دریایی داره. جناب آذرمه، در این حوزه امپراتوری انگلیس خب ما میدونیم خیلی وقت غروب کرده، ولی در این زمینه خواستم نظرات شما رو هم بدونم. بفرمایید. ببینید من همه این بحثا رو میخوام جمع بکنم چون شما پیش از این برنامه رو ساختید، ولی خب من میخوام به یه بخشای دیگه هم اشاره بکنم که ببینیم چرا اینقدر این مشکل داره. من برای آینده برنامه خواهم ساخت که ببینیم اتحادیه اروپا چقدر از توان خودش داره و چقدر از توان اینو فرسوده شده در حال تعمیره. موضوعی که وجود داره در کنار افول امپراتوری اینها، قدرت مایی که داره میاد بالا و در آینده طرح‌ها و برنامه‌های بیشتری خواهیم داشت که بتونیم بریم. ما فقط الان مشکل بودجه‌ای داریم، یعنی در بخش تحقیقات و توانمندی چنین چیزی در وجود و توانمندی ما هست. اما بخوایم بریم به این بحث بپردازیم که به چه دلیل ما میگیم که این امپراتوری در حال غروبه. ببینید یه سری مؤلفه‌های اقتداری وجود داره که یک کشور رو قدرتمند می‌کنه. اگر ما مؤلفه ها رو در بخش اقتصاد، در بخش سیاست خارجی، در بخش نظامیگری و این مسائل بخوایم بررسی بکنیم، بریتانیای مثلا کبیر هیچ تناسبی با بریتانیای قدرتمند قرن 19 هم نداره. حالا ما برنامه ای ساختیم که آلبرنی که دست چپ دریا سالار نلسون که نمیشد، که ما برنامهش هم ساختیم با عملیات مروارید هم مقایسه کردیم. اون دریادار نلسون کجا که نیروی دریایی متحد ناپلئون از فرانسه و اسپانیا، پادشاهی اسپانیا رو با همدیگه از بین برد بدون که یک کشتیش هم از بین بره. چنین چیزی رو امروز ما نمیبینیم در بریتانیا. اما فقط اینها نیست. بخوایم ما بررسی بکنیم، حالا این صحبتی که شما کردید، من دیدم که آقای بوریس جانسون اگه اشتباه نکنم شهردار سابق لندن که توی انتخابات شرکت کرده که جای خانم تریزا می رو بگیره، ایشون برگشتن گفتن که ما پیام اقتدار ایران رو گرفتیم و متوجه شدیم که توی شاخاب پارس ایران ابرقدرته، باید بهش بسازیم. نمیدونم این خبر رو حالا شما شنیدید یا نه. اما این افول ایالات پادشاهی متحد بریتانیا فقط در بخش نظامی نیست. باید دید که آیا این امپراتوری واقعا کبیر هست یا صغیره. تو دوران طلایی خودش این امپراتوری بزرگ که ادعا میکرد خورشید توش هیچ وقت غروب نمیکنه و میشه گفت تا حدود برسی اینجوری بود، مساحت نواحی مستعمره تحت حکومت بریتانیا تو سال 22 یعنی پس از جنگ جهانی نخست بیش از 32 میلیون کیلومتر مربع و جمعیت امپراتوری هم بیش از 450 میلیون نفر بوده. بعد اما امروز، یعنی اون موقع بیش از یک چهارم خشکی کره زمین و یک چهارم جمعیت جهان در این امپراتوری قرار می گرفت و توی قالب این امپراتوری تعریف می شد. تا جایی که اینا مثلا اون شعار معروفشون که آفتاب تو امپراتوریشون غروب نمی کنه رو می گفتن. تسلط مطلق اقتصادی نظامی انگلیس در پی رشد قدرت‌های منطقه‌ای اروپا مانند آلمان و قدرت‌های منطقه‌ای مانند آمریکا و ژاپن اینا به چالش کشیده شد و اوج این چالش رو ما در جنگ جهانی دوم دیدیم. پس از جنگ جهانی دوم بود که رفته رفته مستعمرات این کشور شروع کردن علم استقلال برداشتن که نگین اینها هندوستان بود. اما امروز این امپراتوری
چه وضعیت داره؟ امروز این امپراتوری میشه گفت امپراتوری هست مغروز و در محاصره بحران ها. من میخوام تک تک این بحران ها رو نام ببرم و وضعیتش رو مشخص کنم. بحران سیاسی داخلی، یکی از مسائلی که این امپراتوری باش دست و پنجه نرم میکنه و به شدت هم جدیه، بحران سیاسی داخلیه که ما اوجش رو در خروج اینها از اتحادیه اروپا یا برگزیت میبینیم. در برگزیت شما میبینید یک مسئله ای شده که بعد از این همه صحبت و سخن گفتن و اینها و خسارت هایی که بر روی دست بریتانیا گذاشته و دولت ها رو متزلزل کرده، ما همچنان میبینیم که این قضیه براشون بحران سازه و اگه بخوان بدون مذاکره برن بیرون بهای سنگین تری خواهند داد و از این طرف میخوان مذاکره کنن که قرارداد بهتری رو ببندن. اتحادیه اروپا شفاف بهشون گفته که هیچ مذاکره نوینی رو پذیرنده نیست و خب این باعث میشه که یک دولت پس از دولت دیگری دچار مشکل بشه و سقوط بکنه. در واقع این خودش یه جور عدم ثبات داخلی رو وجود میاره. شکاف گسترده تو بین احزاب انگلیس از یک طرف و شکاف بین خود اعضای احزاب محافظه‌کار هم باعث شده که کارشناسا به این نتیجه برسن حتی در صورت انتخاب نخست وزیر نوین سایه بحران سیاسی همچنان رو سر این کشور باشه و این کشور با خودش درگیری های زیادی داشته باشه سر این قضیه. در مورد این مسائل و حاشیه هایی که این ماجرا به وجود آورده، کم و بیش همه تون اطلاعات واصله رو دارین و من سخن کوتاه میکنم. تو روابط با اتحادیه اروپا هم بحران داره، یعنی بحران توی درون اتحادیه سلطنتی فقط نیست، بیرون این اتحادیه سلطنتی یعنی بریتانیا در بیرون مرزهاش هم با اتحادیه اروپا مشکل داره. نخستین مشکلش با اتحادیه اروپا است. برگزیت مهمترین چالش این سیاست درگیری با اتحادیه اروپا است که تبدیل به یه چالش بزرگ تو روابط انگلیس با اتحادیه اروپا شده. همونطور که گفتم اتحادیه اروپا مشخصا به صورت ویژه گفته که مذاکره جدیدی رو با انگلیس سر جدایش اینها از اتحادیه اروپا یا برگزیت نخواهد کرد. از سوی دیگه سیاستمدارهای دو حزب محافظه‌کار و کارگر در حال حاضر ابراز نگرانی دارن که با توجه به فقدان پیشرفت در رفع اختلافات بین انگلستان و اتحادیه اروپا احتمالاً برگزیت بدون توافق صورت بگیره. خب بدون توافق چالش و بحران‌های بیشتری رو خواهد داشت. وقتی که با توافق و 3 سال مذاکرات این همه بحران درونی آورده، شما حسابش می‌کنید بدون مذاکرات نه هم در بیرون بین باقی کشورهای داخل اتحادیه و هم در درون خودشون بین احزاب و اینا مشکلات عدیده رو به وجود خواهد آورد. امروز بسیاری از بانک ها، سرمایه‌دارا و صاحبان صنایع برگشتن به اینا گفتن که اگر قرار بشه که خروج برون رفت بریتانیا از اتحادیه اروپا مانع تجارت اینها با اتحادیه اروپا بشه یا اون راحتی و آسایشی که اینا در بازرگانی با اتحادیه اروپا داشتن رو دچار مختل بکنه، خیلی راحت اینا از بریتانیا بیرون میرن و خود این قضیه در ایجاد بحران اشتغال در بریتانیا بسیار مؤثر خواهد بود و جای تمام کارشناسای اقتصادی میگن خیلی جای نگرانی داره. لندن از اون طرف چی میگه؟ تاکید داره که انگلیس به صورت یک پارچه و متحد با بروکسل مذاکره میکنه. یکی از مسائل و مشکلاتی که اینا دارن اینه. انگلیس میگه که من به صورت مشترک و بریتانیا به صورت اتحادیه سلطنتی با شما مذاکره میکنم، اما ایرلند شمالی که هنوز سلطنتی و جزء جمهوری ایرلند نشده و ویلز و اسکاتلند در شمال جزیره بریتانیکا، اینها برمیگردن میگن که این برون رفته از اتحادیه اروپا به نام برگزیت منافع ما رو لزوماً تایید نمیکنه و اگر چنین مسئله‌ای بخواد باشه ما راه خودمون رو پیش خواهیم گرفت و به صورت مستقل با اتحادیه اروپا گفتگو خواهیم کرد. یکی از درگیری‌های اینها در درون اینه. این موضوع خودش چه چیزی رو به همراه داره؟ خطر تجزیه. دو اقلیم بزرگ اتحادیه سلطنتی بریتانیا یا یونایتد کینگدام با نام ایرلند شمالی و اسکاتلند مخالف برگزیت و برون رفت از اتحادیه اروپا هستند و اینها اعلام کردند که اگر
بخواد این قضیه ادامه داشته باشه، بدون در نظر گرفتن شرایط اینا و بدون در نظر گرفتن منفعت این مناطق، اینها به شدت دنبال برگزاری همه پرسی برای جدایش از اتحادیه سلطنتی هستند. یکی از بحران هایی که بریتانیایی که بهرام گور که گور گرفتی همه عمر، دیدی که چگونه گور بهرام گرفت، یک عمر برنامه تجزیه طلبی برای باقی کشورهای دنیا میچید، الان امروز تجزیه خود اتحادیه سلطنتی رو داره دنبال میکنه. دیگه بحث استقلال مستعمرات نیست، وارد خونه خود انگلیسی ها شده، وارد جزیره شده این قضیه. و خب این خودش باعث تحریک جناهای ملیگرا شده و یه بلبشویی هم از این سمت داره به وجود میاد. مثلا حزب پلیتکیمر ویلز هم با اعلامگیری از تحولات اسکاتلند خواستار جدایی این منطقه از انگلیس شده. یعنی این آتش دامن استقلال طلبی برای اسکاتلند و ایرلند شمالی به سمت ویلز هم کشیده شده که معمولا یه منطقه خیلی رام شده ای بوده برخلاف ایرلند یا اسکاتلند، همیشه مثل موم تو دست انگلیسی ها بوده. این هم الان علم استقلال برداشته. موضوع بعدی که وجود داره وضعیت بحرانی تو اقتصاد انگلیسه. وضعیت اقتصاد انگلیس طی سالهای پیاپی اخیر به ویژه بعد از رفراندوم برگزیت تو سال 2016 تعریف چندانی نداره. شما ببینید هرگاه سیاست ها دچار بی‌ثباتی بشه، خب ما ایرانی این زیاد می‌دونیم، هر دولتی میاد یه برنامه سیاسی میذاره و برنامه های بلند مدت 20 ساله و 5 ساله رو رعایت نمی‌کنه. خب این باعث چی میشه؟ باعث یه سری از بی‌برنامگی ها در اقتصاد و ترس بازرگانان و صاحبان کار و اشتغال ها و صاحبان پیشوری خواهد شد. و پیشوران معمولا سعی میکنن که برای اینکه آسیب نبینن پیشه خودشون رو، بازرگانی خودشون رو از کشور خارج کنن و شوربختانه به کشورهای همسایه ببرن مثل امارات و ترکیه و اینا. این اتفاق الان توی بریتانیا هم داره به وجود میاد. خیلی ها چون نمیدونن غبار آلود سیاست های اقتصادی و همه اینا تحت برگزیت داره انجام میشه و افق مشخصی وجود نداره، بسیار جایی نگرانی داره و خودش رو در اقتصاد بریتانیا نشون داده و برای سالهای آتی هم بعید میدونم به این راحتی بتونه روندها مثبت بشه. حتی این قضیه بلافاصله روی، یعنی قضیه برگزیت بلافاصله روی تورم بریتانیا هم تاثیر گذاشته و گرانتر شدن واردات به خاطر برون رفت از اتحادیه اروپا نرخ تورم رو از این هم فراتر خواهد برد و بعد از برون رفت از اتحادیه اروپا. آمارها نشون میده پسنداز خانوارها کاهش پیدا کرده و پیشترم بانک گلدمن ساکس در گزارش زیان برگزیت و بر اقتصاد انگلیس حدود 7.8 میلیارد پوند در هر فصل برآورد کرده. یعنی هر فصل در برگزیت این بانک بررسیش نشون میده 7.8 میلیارد پوند، یعنی 7 میلیارد و 800 میلیون پوند در هر فصل، یعنی سه ماه یک بار ضرر خواهند. گلدمن ساکس تو گزارش خودش با اشاره به بنبست ایجاد شده در انگلیس بر سر مسئله برگزیت و بلا تکلیفی سرمایه گذاران نوشته که از زمان رأی به ترک اتحادیه اروپا در سال 2016 اقتصاد انگلیس به طور متوسط در هر هفته 600 میلیون پوند خسارت دیده. بعد از رفراندوم روزنامه تلگراف هم گزارش کرده که رؤسای بانک‌های بزرگ آمریکایی به دولت انگلیس هشدار دادند که ممکن است منابع مالی خود را از بانک‌های لندن بیرون بکشند. شرکت‌های مالی انگلیسی هم از اون طرف اعلام کردند که در صورت خروج این کشور از اتحادیه اروپا سالانه 40 میلیارد پوند و نیز 70 هزار شغل از دست خواهد رفت. ببینید مثل اینکه چیزهایی که این وسط وجود داره، من تحقیق کردم شنیدم چراغ سبز ایالات متحده ترامپ باعث بوده که بریتانیا رو وسوسه کرده که از اتحادیه اروپا بیاد بیرون و تجارتش بیشتر گره بزنه با باقی دنیا به اضافه ایالات متحده. و خب این دم تکون دادن های بریتانیا چه در گرفتن کشتی ما، چه در گرفتن برون رفت از اتحادیه اروپا، بد جور دامن بریتانیا رو گرفته و ایالات متحده هم اونجوری که باید شاید پشتش وای نستده. این باید درس عبرت برای هر کسی باشه که میخواد سکان کشتی بریتانیا رو، سیاست بریتانیا رو در دست بگیره. در همین رابطه باز پایگاه اینترنتی روزنامه انگلیسی گاردین گزارشی منتشر کرده و اعلام کرده اوضاع اقتصادی انگلیس بحرانی است. بر اساس این گزارش ارزیابی نگران کننده سلامت اقتصادی انگلیس که اخیراً انجام شده نشان میده انگلیس با بیشترین خطر بروز رکود اقتصادی از سال 2007 یعنی 86 دست به گریبانه.
از این رو به منظور مقابله با رکود بعدی به برنامه‌های فوری نیازمند است. این گزارش می‌افزاید در تحقیق اندیشکده بنیاد راه حل تصریح شده است به منظور کاستن از پیامدهای این رکود تمهیداتی باید اندیشیده شود. بر اساس این گزارش هم تردیدهای ناشی از اجرای شدن برگزیت و هم کاهش رشد اقتصاد جهانی هر دو به افزایش بی‌سابقه خطر بروز رکود اقتصادی در انگلیس منجر شدند. ببینید حال اقتصاد جهانی خوب نیست. از این طرف هم ریسک و قماری کرده بریتانیا که از اتحادیه اروپا بیاد تو این شرایط بحرانی بیاد بیرون. این دوچندان کرده شرایط بحرانی اقتصاد بریتانیا رو. مؤسسه ملی تحقیقات اقتصادی اجتماعی انگلیس در گزارش اعلام کرده بود که انگلیس در آستانه رکود اقتصادی از نظر فنی قرار دارد. رکود اقتصادی از نظر فنی زمانی اتفاق می‌افتد که اقتصاد کشور برای دو فصل متوالی با کاهش رشد روبرو شود. اداره مسئولیت‌های بودجه انگلیس نیز اعلام کرده در صورت خروج بدون خروج بدون توافق این کشور از اتحادیه اروپا، لندن در سال 2020 با رکود اقتصادی مواجه خواهد شد. بنابر گزارش روزنامه تایمز، این اداره به تازگی تاثیر برگزیت بدون توافق بر اقتصاد انگلیس را در 5 سال آینده بررسی پیش بینی کرده و در سال 2020 اقتصاد این کشور دچار رکود می شود. گرگ کلارک وزیر کسب و کار انگلیس نیز گفته در صورتی که جانشین ترزا می برگزیت را بدون توافق اجرا کنند این کشور هزاران شغل را از دست خواهد داد. او با اشاره به اینکه کاهش رقابت در نتیجه تضعیف تجارت ناگزیر منجر به کاهش شغل خواهد شد، هشدار داده که کاهش شغل تقریبا تمامی بخش اقتصاد را متاثر خواهد کرد. حالا بریم ضعف نظامی این کشور رو بررسی کنیم. تو قرن 19 و اوایل قرن 20 نیروی دریایی سلطنت انگلیس نخستین حرف رو تو پهنه دریاهای هفت دریای جهان میزد. هفت دریا منظورم هفت دریای بزرگ اقیانوس ها رو دارم. اما حالا اکنون در شرایط امروزی اصلا از اون یال و کوپال بریتانیای قرن 19 و نیمه نخست قرن 20 خبری نیست. جرمی هان در یادداشتی در 19 دیلی تلگراف با اشاره به تنش‌های اخیر در شاخاب پارس نوشته نیروی دریایی سلطنتی بیش از حد ضعیف شده است و ما نیازمند افزایش تعداد کشتی جنگی خود هستیم. اگر نخست وزیر شوم ناوهای جنگی و ناوهای هواپیما را بیشتری به ناوگان دریایی انگلیس اضافه خواهم کرد، چرا که تقویت قدرت سخت مطمئن‌ترین راه برای حفظ احترام انگلیس در خارج از مرزهای این کشور است. البته آقای جرمی هانت معمولا لاف در غریبی زیاد میاد و ارد ناشتا هم زیاد میده. با کدوم اقتصاد شما می‌خواهید چنین توانمندی را اضافه کنید؟ همینجا معلومه که یه حرفی رو ایشون اومده زده. کلا ایشون حرفای مفتم زیاد میزنه. بر اساس گزارش‌ها توان نظامی انگلیس در حال حاضر در پایین‌ترین سطح خود از زمان جنگ بوئرها بین سال 1900 تا 1902. جنگ بوئرها رو که میدونید که مستعمره نشین‌های هلندی که در آفریقا بودن، بریتانیا‌ها برای اینکه بتونن اینا رو از بین ببرن با پروپاگاندا و رسانه‌های نوشتاری خودشون در اون موقع بریتانیا، چه در داخل جزیره چه بیرون در کانادا و استرالیا جاهای دیگه، اینها را آدم‌های بدوی و سیاه‌پوست آفریقایی معرفی کرده بودن، در صورتی که اینا مهاجرای اروپایی هلندی بودن که بتونن یه انگیزه ملی میهنی در بین خودشون و نیروهای مستعمره ایجاد بکنن که برن با اینا بجنگن. میگه از اون زمان تا به امروز هیچ وقت بریتانیا در این شدت ضعفی که امروز هست وجود نداشت. نیروی در این کشور حتی کشتی‌های کافی برای انجام ابتدایی‌ترین وظایف امنیتی خود ندارد. هزینه تسلیحات هسته‌ای زیردریایی به ندرت برای عموم منتشر می شود. یکی از موضوعاتی که ما باید جای خجسته‌باد داره برای کشور ما اینه که ما با راهبردها و دکترین‌های بومی خودمون با کمترین هزینه ها بیشترین دستاوردها رو داریم. بریتانیا و ایالات متحده بیشترین هزینه ها رو میکنن و در اشل کوچکتر، اندازه های کوچکتر اسرائیل هم ببینید هزینه های بیشتری میکنه، ولی از پس به گفته شما راکت های پیکنیکی غزه هم بر نمیاد. این خود عدم توازن هزینه و خروجی، دستاوردی که باید در مقابل اون هزینه بگیرن، خودش یکی از چیزهایی که نشون دهنده افول قدرت اینها هست در بخش های چه عملیاتی چه راهبردی، چه بخش های راهکنشی چه راهبردی. خب اگر بخوایم بررسی بکنیم، اینا زیردریایی اتمی رو کلی براش هزینه میکنن، هزینه‌هاشو جایی هم نمیگن، اما اون دستاوردی که باید داشته باشه نداره. هزینه زیردریایی جدید 31 میلیارد پوند خواهد شد که البته تا حدود زیادی تخمین رو به پایی نیست، یعنی ممکنه بیشتر از اینا باشه. اداره حسابرسی ملی در ژانویه 2019 هشدار داد که 15 میلیارد پوند شکاف در بودجه تعیین شده برای برنامه تجهیزاتی وزارت دفاع وجود داره. هشدار داد که 15 میلیارد پوند شکاف در بودجه تعیین شده برای برنامه تجهیزاتی وزارت دفاع وجود داره. در صورت
واقعی بخوایم سیاست بازدارندگی هستی رو برای انگلیس بخوایم ببینیم، هیچ بازدارندگی براشون تا الان نه تنها نداشته، فقط تمام بودجه های اینها رو صرف امر پوچ کرده، فقط به خاطر حفظ ظاهر که آقا ما یه قدرت بازدارنده هستی در بخش زیر سطحی هامون داریم در سطح دنیا. بازدارندگی هستی بی مصرفه، همونطور که مایکل پورتیلو سیاستمدار محافظه‌کار انگلیسی در مجلسشون گفته بود، ما نمیتوانیم بدون اجازه آمریکا از تسلیحات هسته‌ایمون استفاده کنیم. این یک بازدارندگی مستقل نیست، پس یک بازدارندگی پایدار و درست و راستینی هم نمیتونه باشه. با توجه به تنش‌های اخیر در منطقه شخاب پارس، کمیته پارلمانی انگلیس نیز در گزارش روز یکشنبه 30 تیر 98 در مورد ضعف‌های دولت این کشور در عدم سرمایه‌گذاری مناسب در زمین‌های دفاعی و امنیتی هشدار داد. بر اساس گزارش کمیته مشترک راپورت امنیتی ملی که گاردین رو منتشر کرده، اگر دولت می‌خواهد تا انگلیس بعد از خروج از اتحادیه اروپا همچنان هویت جهانی این کشور را حفظ کند، یعنی اون کشور دزد دریایی استعمارگر، حالا خیلی هم انگار هویتشون انسانساز و اینا بوده، منتها بدبختی ما اینه که ما یغما گلرویی‌ها داریم، اونا ندارن. میخواهد تا انگلیس بعد از خروج از اتحادیه اروپا همچنان هویت جهانی این کشور را حفظ کند، باید در برابر مواجهه با تهدیدات صادقانه رفتار کند و از طرحهای سرمایه‌گذاری بیشتر در پروژه‌های دفاعی و دیپلماسی استقبال کند. گزارش کمیته پارلمانی انگلیس زمانی منتشر می‌شود که لورد ریچارد، رئیس سابق صدر مشترک ارتش انگلیس، در سخنانی در مورد ضعف‌های دفاعی انگلیس هشدار داده و گفته است نیروی در انگلیس بدون کمک همکاری متحدانش بسیار ناتوان در برابر تهدیدات عمل می‌کند. چون وقتی که شما جدایش بکنی و برون رفت داشته باشی از اتحادیه اروپا، دیگه نمیتونی روی همکاری اتحادیه اروپایی روی ناتو حسابی بکنی. نتیجه گیری این بخش چیه؟ میگه انگلیس در محاصره بحران ها قرار داره، احزاب اصلی دچار آشفتگی ان، چون اعضای اونها دیدگاه های بسیار متفاوت در مورد برگزیت یا برون رفت دارن. برون رفت در حد حزب کارگر محافظه‌کار موافقان و مخالفان بسیاری دارد و به همین خاطر رهبران این احزاب نمیتوانند اعضای خود را قانع کنند تا موضع واحدی در این باره داشته باشند. همین موضوع سبب به سقوط ترزا می نخست وزیر سابق شد. نخست وزیر آینده نیز بر اساس گزارش‌ها قادر به حل چالش برگزیت نخواهد بود. خروج بدون توافق تنش‌ها بین لندن و بروکسل را تشدید کرده. بروکسل مرکز بلژیک، چون مرکز اتحادیه اروپا هم هست میگه، تشدید کرده و دو منطقه ایرلند و اسکاتلند رو نیز مقابل لندن قرار خواهد داد. همزمان بحران اقتصادی رکود نیز اقتصاد انگلیس را تهدید می‌کند. ضعف نظامی شدید نیز مزید بر علت شده و نتیجه به اینجا ختم شده که جایگاه بین‌المللی این کشور به شدت افول کرده و لندن دیگر قادر نیست نقش گذشته خود را در نظام بین‌الملل ایفا کند. دولت مردان انگلیس باید بپذیرند که آفتاب در امپراتوری ملکه غروب کرده است و دیگر نمی‌توانند مثل سابق در پهنه دریاها جولان دهند و انتظار داشته باشند کسی کاری به کار آنها نداشته باشد. موضوعی که من میخوام اینجا بررسی بکنم، چون بررسی رو شما انجام دادین، اگر دقت بکنین، من چون ندیدم تو برنامه‌تون رو دنبال میکردم، اون فرتو رو بذارین. کشتی ما نبود، نفتش مال بود، کشتی که مال روساست، روسا هم الان دردسرهای خودشون رو دارن با انگلیسی ها سر این قضیه. کشتی گریس یک اصلا در منطقه جبل الطارق هم نبوده، بیشتر به آبهای الجزایر و مراکش و اون منطقه شمال آفریقا نزدیک بوده. اینها کار غیرقانونی کردن در آبهای آزاد یا آب کشور دیگه، کشتی ما رو علنا دزدیدن. سیستم ماهواره‌ای نشون میده و سیستم‌های ناوبری که به صورت 90 درجه‌ای مسیر ما عوض شده. اصلا این کار، چون پهنه رفت آمدی در پهنه دریایی مدیترانه رفت آمد زیاد توشه، برای امنیت کشتیرانی کشتی دیگه هم خیلی خطرناک بوده. این کشتی رو برداشتن 90 درجه مسیرش تغییر دادن، بعد بردن توی آبهای جبل الطارق، بعد سریع یک ساعت اینو اونجا معطل کردن تا قانون جدیدی منطقه جبل الطارق بگذرونه از چیز، که یه پیام مشخصی رو یه تحقیقاتی هم من کردم نشون میده که خیلی هم این دم تکونی، حالا از یه طرفی بعضیا میگن برای ایالات متحده بوده، ولی بعضیا میگن نه، از طرف خود بریتانیای خبیث بوده، برای اینکه به ایران پیامی بده که اینجوری نیستش که تو بخوای تعهداتت از برجام کم بکنی ما ساکت بشینیم. ببینید اینا چقدر کثافتن. بعد دولت ما نشسته میگه من خیلی شکاف انداختم بین اتحادیه اروپا و ایالات متحده. من دیگه نمیدونم چی باید بگم. به هر روی کار غیرقانونی انجام دادن و حرفشون اینه، چیزی که شما نگفتید تو برنامه‌تون، اینه که ما بر اساس قوانین اروپا این کارو کردیم. اولا که شما دارید برگزیت می‌کنی، از اروپا میری بیرون، قوانین اروپا دیگه چیه؟ بعد تا جایی که حالا آقای ظریف فقط بلد یه تیم بی یاد گرفت توییت هم میزنه. آقا جان تو وزیر امور خارجی کار بیشتر باید بکنی، توییت کار منه، توییت کار تو که نیستش که عزیز من. اما حرف جالبی زد در اون توییت،
گفتش این به نیابت از تیم ب، یعنی جان بولتون و بن سلمان و نتانیابو، بنیامین نتانیابو انجام شده. و برگشتن گفتن تا جایی که من یادم بیاد اتحادیه اروپا همیشه طرفدار به اصطلاح این بوده که فرا سرزمینگرایی نشه، چون اتحادیه اروپا خیلی جلوی ایالات متحده عاجزانه خواهش میکنه که آقا تو قوانین خودتو فرا سرزمینی داری اجرا میکنی. حالا خود انگلیس مدعیه که قوانین اتحادیه اروپا فرا سرزمینی میتونه اجرا بشه. شما یک کشوری رو به ناحق گرفتید، تحریم کردید، برای اتحادیه اروپا است. چه ربطی به ایرانی داره که جزء اتحادیه اروپا نیست؟ چه ربطی به کشتی روسی داره که جزء اتحادیه اروپا نیست؟ به ما چه ربطی داره؟ موضوعی هم که وجود داره، شما خیلی خوب اشاره کردید که این کشتی از کانال سوئز نمیتونه عبور بکنه. اصلا بندر بانیاسی هم که اینا مدعی هم داره میره اونجا، توانمندی پذیرش این نفکش در این کلاس و سنگینی رو نداره. اینا میخوان بدونن ایران به کدوم مشتری، حالا که فتف رو امضا نکرده، به کدوم مشتری داره نفت رو میفروشه. خب و میخوان مشتری ایران، مشتری نفت ایران رو تنبیه بکنن. ایران هم گردن نگرفته که به اینا لو بده مشتری من کیه. و این مسئله به خاطر این به وجود اومد که ما از همون موقع که داشت این سرصدا به وجود میومد، ایران به دنبال این بود که بتونه قانونی با قوانین بین المللی این کشتی رو بیاره. کشتی اینها رو که ما گرفتیم، اگر دقت بکنید سمت عمان تنگه هرمز محل بیرون رفتنه. خب سمت شمال کرانه های تنگه هرمز، یعنی سمت کرانه های ما، محل ورود به شاخاب پارسه. این کشتی برای اینکه سمت ما نیاد که گیر نیفته، داشته از سمتی که تمام کشتی ها میخواستن از تنگه هرمز بیان بیرون، از شاخاب پارس بیان بیرون، از اون سمت ورود کرده بوده به شاخاب پارس. آلودگی هم که داشته، سیستمای ناوریش هم که خاموش کرده بوده، سیستمای مخابراتیش هم خاموش بوده. خب دیگه چه کار باید میکرده که ما بگیریم به عنوان نگهبان این تنگه راهبردی اینو بگیریم توقیفش کنیم؟ ما کار رو قانونی انجام دادیم. یادم میاد تو اون مدت خیلی لاف میزدن آقا شما فقط بلدین این بندگان خدا رو در شمال غرب کشور، منظورشون تروریستای پانکورد، اونها رو بگیرید سرکوب بکنید. در صورتی که زمانی که ایران مقتدرانه اومد این کارو کرد، شروع کردم به مسخره بازی و حرفای یاوه زدن. اگر پرسشی نیست من در خدمتم. خب همه صحبت‌ها رو گفتیم، منتها شما نگفتین من عکس ملک انگلیسی کجا بذارم. یه فرقی بود، شما باید تو بخش این بخش استفاده می‌کردین. حالا هم چهره زیبایی هم نداره. استفاده نکردین. خیلی خوب، خیلی عالی بود، سپاسگزارتونم. میریم بخش بعدی، من کارهای فنی رو انجام دادم، فقط گوش میکنم کجا بعد اکثر رو بذارم که دیگه نگفتید. شما بگیرم میشه من کجا بذارم. به هر حال سپاسگزارتونم، زنده باشه. این بخش برنامه رو میبندم. پاینده باشید.